هلو، حالتون چطوره؟ ما امروز داریم میریم ایکیا. گفتم شما رو هم با خودمون ببرید. انقدر شلوغه و ترافیک که ما دیگه از اینجا باید بریم، یعنی برعکس اینجا باید بریم به سمت ایکیا. ما نمیدونم چرا داریم اینوری میریم، داریم خداحافظی میکنیم از ایکیا. اینجا هم تو که میبینیم عمرانی است، دومین ایکیای استانبول تو قسمت آسیایی، یعنی در واقع این ایکیا توی قسمت آسیاییه. ما نمیریم بیرون داداش. خب میتونید ماشینتون رو بدید به این پارک باناشون، ماشین رو بیارن اینجا پارک کنن، 15 لیره میگیرن. اگه نه که خودتون میرین اینقدر میچرخین دور خودتون. 15 لیر فقط. خوبه که دانشوریش این میدانه، نمیدونم این میدانه یا این ایکیا اونوره. ما اومدیم ایکیا، داریم میریم بالا. امروز خیلی شلوغه، وحشتناک، برای اینکه سال نوه، برای اینکه پس فردا سال نوه اینجاست. بعد همه اومدن اینجا خودشون بکشن دیگه، اینقدر شلوغه. بریم تو فعلا. ما از اینجا اومدیم بالا، بریم تو، چون که حراج کرده برای سال نو انقدر شلوغه. اینجا قسمت غذاشه. جمعیت رو دیدیم. عاشق چیدماناشون هم، یعنی اینه داره این ولیه. اینجا آپارتمان ها رو اینجوری میچینن. اگه بخواین براتون دیزاین هم میکنن. واحد 26 متریه. اینجا پلنشو کشیده که چه چیزایی داره، چه جاهایی داره. آشپزخونه، اتاق خواب، اتاق نشیمن، همون. اونجا ورودیه. حالا بریم توش ببینیم. از اینجا وارد میشیم. ناقای نشسته استراحت میکنه. اتاق خواب، مثلا پنجره. اینجا حتی سینمای خانگی. اینجا هم کابینت ها و بعدا اینجا مثلا میز بازشو، صندلیایی که اینطوری چیدن تا بالا و اینجا هم که یعنی از تمام فضاها استفاده کردن. اینجا هم نوشته که بازش کنید توشو ببینید. این هم چیدمانه توی کابینت ها. چقدر فضاها رو استفاده کردن.
یخچال کم باید آروم‌تر باش رفتار میکردم. اینجا هم آینه و افندم کمد و این چیزا، همون توالت. خدافظ. این یه واحد، این ور یه واحد دیگه است، ولی این مثل اینکه 28 متریه. اینجا چقدر خوشگل کرده. ما میز تلویزیون میخوایم. یه دقیقه میز تلویزیون رو ببینم بیام. نوشته که چند سانتی متره، مشخصاتش چیه. بعد اگه بخواین اینجا مداد گذاشته و کاغذ، شما میین این شماره ها رو مینویسین، بعد نوشته کدوم قسمت، کدوم طبقه، همه این مشخصات رو növeşte میتونید پیدا کنید. Ölçüde bir iskelet için seçeneklerimiz bunlar. Aynı renk istiyorsanız ya da cam tercih edebilirsiniz. Tamam, teşekkür ederim. اگه انتخاب کنیم میتونیم دراشون رو اینطوری تغییر بدیم. این هم مدلاییه که دارن واسه درها. خب اینا به خونه ما نمیاد و هر کدوم هم قیمت جداشو داره. اینطور که میبینید و این هم یک مدل، اینی که در شیشه‌ای باشه. این هم یه واحد 35 متریه، ولی دیگه تو نمیرم، فقط از همینجا اینطوری ببینیم که آشپزخونه و نشیمن و حال و اینجا اتاق خواب و بالکن هم داره. اینم مثلا بالکنش. در مورد میز تلویزیون فعلا به نتیجه نرسیدیم. اینجا میتونین بیاین براتون آشپزخونه‌تون رو طراحی کنن، بگن که چه چیزایی نیاز دارین، بعد مثل مال خودشون تمام کابینت ها، توی کابینت ها همه چی رو براتون طراحی میکنن و اجرا میکنن. من اینا رو دوست دارم. اسکلم. بریم اینجا ببینیم چه خبره. سلام کردن. میخوایی اینو بگیریم؟ غذا امروز چیه؟ این سبزیجات بخار گوشت. آقا گوشت به من گوشت نمیده. اندازه این لرزند رو افتادم. نازی میونه بعدی. اینجا هم یه واحد 55 متریه،
بذار از این درش بریم تو، از اون ور بیایم. اینجا اینجوری سلام علیکم وارد میشه. سلام علیکم، سلام علیکم. اینجا آشپزخونه، صندلی به دیوار، میز کاشو، صندلی. بچیم بکن. اینجا واسه خودش تازه انبارم دارن. یخچالو ببین. به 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 به. چرا؟ اینجا اتاق خوابشه. کمدها. Sevgili çocuklar, 7 yaş üzeri çocuklar için düzenlediğimiz اینجا یه دونه اتاق کوچولو دیگه و حموم و دستشویی. همه چی به اندازه کافی داره. نمیدونم واقعا چقدر میشه این از این چیزا استفاده کرد. میگه که فقط مخصوص امروز اگر که تو قسمت اتاق خواب خریده بالای 1500 تومن 1500 لیر بکنین توی خود استانبول دیگه پول نقلیه نمیگیرن، مجانی میشه. خیلی زحمت میکشن. کلا این کمدش رو خیلی دوست دارم. هم جا داره، هم ببین باشوره، بلنده، همه چیز اوکی. گرمه، 2 روز خیلی گرمه. حتی یه دونه از این آینه ها. ماما دیروز رنگساش کرده. خب میرسیم به قسمت مبلمان اداری طور. ببین اینجا دارن طراحی میکنن قسمت منزلشون رو. اینجا صندلی و میزاشونه. میزای نقشه کشی. چقدر من دنبال اینا بودم. این میزا یادته چقدر دنبال این پایه ها بودیم؟ و وارد قسمت بچه ها میشیم. حوله های بچه ها، جالباتی ها، اتاق ها. وای اتاق بیبی، صندلی غذا، ظرف و ظروف رو عوض کن. اینه چی میگن؟ تختاشون خیلی بانمکن. اینا اینطوری اندازش رو میتونی تغییر بدی. یعنی بچه که داری میتونیم بگیرین. این تختام همینطوره. ببین اندازه‌اش رو میتونی کوچیک بزرگ کنی. هر چقدرش بلندتر بشه میتونین تغییر بدی. وای من عاشق اینا. مبله رو ببینید. اینجا دیگه ارگنایزرهای اسباب بازی و کشو و ماژیک و از این چیزا. خدا اینا رو ببین. الان که قبلا بود از اینا می‌خریدیم واسه بچه‌ها.
ولی دیگه خیلی جذابیتی نداره واسهشون. بیچو چقدر زشته. موش چه دومی هم داره. یه موش براشون گرفتم تو خونه. یه دونم از این توپا گرفتم ولی بازی نمی‌کنه که. اینا هم خیلی بانمکن. اینا انگشتی هم میکنی اینطوری تو انگشتت به این شکل بازی میکنی باشون. رسیدیم دوباره قسمت غذا. بریم یه چیزی بخوریم، یه کیکی چیزی. آشو شنگال برداشتیم؟ دیگه نارم ببینیم دیگه باقلوا من ترامیسو بردارم. غذاشونه. بعد اینجا میتونی از این جور چیزها برداری. دلمه هاش خوشمزه است. بسه. بعد میای اینطوری تو صف. بعد اینجوری میاین اینجا اگه بخواین از اینها هم بر میدارین، اگه نخواین هم بر نمیدارین. بعدم میریم بیرون. من اومدم بیرون برم یه جا پیدا کنم بشینم. حد نوشیدنیام اگه از اون لیوانا بردارین اینجا تا هر چقدر دلتون میخواد. برم لیوان بردارم. میرم لیوان برمیدارم. آبم داره. بودیم که لیوان برداریم که آبم از اونجا بردارم. اینو بدم به همسر. کوروش موفقیت آمیز بود حرکت. دیگه یه جا انتخاب میکنین میشینین. آب و نوشابه و قهوه و چایی هم دیدی چیکار کردم خنگ بازی رو. این واسه چایی دم شده است، یعنی آب جوش داره. حالا مجبورم نوشابه بخورم دیگه. هر چقدر بخواین میتونید اینجا نوشیدنی گرم و سرد بخورید. قهوه، اسپرسو، کاپوچینو، اینا. بریم یه جا بشینیم. ما جاتون خالی. اونا رو خوردیم. وسیله های آشپزخونه و رنده و همه رو ریخ خانومه. اینجا دستمال و از این بشقابا که ما خریده بودیم و ما یکیش نمیدونم فکر کنم زیر دستیش افتاد شکست. یکیش بچه‌ها ما الان 1 سال توی خونه ایم و 1 سال میخوایم واسه آشپزخونه‌مون از این پرده ها بگیریم. هر دفعه میایم اینا رو میکشیم پایین میکشیم بالا. آخرم نمیگیریم میریم چون که این بلندترین حالتش انقدره و واسه ما کوتاه میشه. یکی از دلایلش اینه. این الان بالا هم نمیره. اینا هم خوبه ولی میترسیم که پاستیل و پسته بیفتن به جونشون. به خاطر همینطوری زندگی ما بدون پرده ادامه داره. اینا رو هم واسه ایوونا زدن. اینم ظرفای غذاشون. ما از اینا خریدیم برای بچه‌هامون. میگن چند تا ظرف آب بذارین چند جای خونه که هی آب بخورن. آره اینا چیزای جدیدشونه. نگاه کن عزیزم. الله اما تو سیر نه. چه رنگی دیگه داره؟ همین دو رنگو داره. خب بذار من دقت کنم ببینم چه رنگ دیگه ای از یه جایی میشه پیدا کرد چون چیز خیلی به درد بخوریه برای ما. اینا هم استند موبایله. گوشیتون رو اینطوری بذارین اینجا. کاغذ
اینا دیگه میرسیم به قسمت از این جینگلی بازی ها و اینا که من کاری که میکنم اینه که خودم با مثلا جعبه های کفش و اینا که نایزر درست میکنم. یه براتون یه ویدیو درست مردم حرف بزنم. من از وقتی که اومدیم ترکیه من از اینا میخوام بخرم، هی نمیخرم، هی میگم حالا دفعه دیگه، حالا دفعه دیگه. الان هم میگم حال ندارم، دفعه دیگه. یه دونه اینو واسه بالکن بگیریم؟ با بالکن بشینیم رو زمین سفره نمیشه واقعا، بعدش میتکونیمش دیگه. چرا نمیشه؟ رنگ چیز هم هستش. منتها اینا چیزای زبر راحت نیست. تو از اینا بگیر. اینا هم خیلی بانمکه. نگاه کن، از این چیزا میگیری، از این شافتولا، بعد مثلا عکس اینا هر چه خواستی به این آویزون میکنی. قسمت تابلوها، قسمت پانوها، قسمت ساعتها، آینه ها. یه 4 تا از اینا خریدم فکر کنم 6 سال پیش، هنوز تو کموده. یه دونه دیگه از اینا بردارم. برداشت با اینا شیشه هم یه دونه آینه بردار دیگه. نمیخوای آینه؟ نه، فقط قسمت شمع جای هیجان انگیز و خوشبو. اینا رو جمع میکنم میذارم تو کشوام، همه کشوام خوشبوه در همیت. 2 تا از این گلدونای بامبا از اینجا گرفتم من. یکیش فکر کنم این بود، این یکی دیگه شم یه چیز بزرگتر گرفتم که مثلا دیگه اینو دیگه نتونن بشکنن، ولی دستشون در نکنه. بچه ها به بامبا علاقه خاصی دارن و هر دوشو شکوندن. این هم قسمت گل و گلدون و اینا. من آلوورامو از اینجا خریدم. آهان، اون کسی که به من گفته بود که آلوورا، من تو منطقه سردسیری زندگی میکنم، منطقتون حتی ایکیا هم نداره. یعنی بایسته یه کاکتوس بردارم. این کاکتوس کوچولو ها. آها، این خوبه، این خوبه، این خوبه. و وارد قسمت اصل قضیه میشیم. چند دونه اینا 20 لیر. میخوای چیکار؟ اینجا هم دیگه هر چیزی که دیدین گفتم که مثلا نوشته شماره هاشونو میبینی، شماره ها رو اینجا نوشته. میگه که اینجا قسمت مثلا راف 2 قسمت جی، یا مثلا اونجا 11 فلاینا. میری اون چیزی که انتخاب کرده بودی رو تو این جعبه های گنده گنده برمیدارین، تازه میری خونه با میستی به سراهم کردن. یه قسمت دیگه هم اینجا داره که بریم اونجا رو هم ببینیم و بریم. هات داگ میخوری؟ این هات داگای ایکیا معروفه، قبلا 2 لیر بود الان شده 4 لیر. بعد خیلی هم چیز بی خودیه، یعنی اصلا سیرت نمیکنه، ولی من شخصا به خاطر خردلش میخورم. خودتون رو مسخره کنیم. خب همچه خبری هم نبود کریسمس ها. اینجا رو میبینید؟ اینم بهتون بگم برید حالشو ببرید. اینجا قسمتیه که تمام چیزایی که توی این فروشگاه یه مشکل کوچیک براش ایجاد میشه یا مثلا برای فروش گذاشته بودن و اینا رو میارن اینجا، ایراداشون روش مینویسن، با یه قیمت خیلی پایین‌تر میتونید بخریدش. حالا دیگه بستگی به شانستون داره که اون لحظه چه چیزایی در آورده باشه. بریم 1-2 تا چیز ببینیم. من کلا از اینجا چیزای خوبی خریدم. مثلا این الان اون مشکلشه. قیمت اصلیش بوده 630 لیر، الان شده 350 لیر. مثلا
مبلاییه که حالا مثلا این روکشش الان به این نمیخوره. یا مثلا از ایناست می نویسه که میگه که ایناش اورجینال نیست، یعنی مال اصلیش نیست، میبینی یه کمی با هم، ولی بقیهش تقریبا سالمه. این خوبه؟ نسی benlik bu kadar آره دیگه همین خوبه. یه سفید یه سیاه. اصلا میگم میخوای تلویزیون رو بذاریم این وسط، پایه‌اش از اون ور آویزون باشه، یا یه جک بذاریم واسه زیرش. یا اصلا کلا اینجوری. خلاصه که اینم از این دیگه. الان اینجا تقریبا خالی کردن و هیچ چیز به درد بخوری به اون شکل نداره. یعنی داره ها، به درد ما نمیخوره. الان ببینیم میزا رو، این بوده 1000 لیر، به خاطر اینکه اینجاهاش خط داره خب ذاتاً این اتفاقا میفته تو خونم. الان داره میده 579 لیر. من یه میز از اینجا خریدم، ببین کشو هم نداره. 150 لیر یعنی مفت. اینم مال قسمتی که تو این آپارتمانایی که درست کرده بودن و اینا بوده. آها این کشوهاش این وره اینجوری. اینم دره، دوتا هم طبقه داره. به نظر من که خیلی عالیه. بیاین بخریم ببریم. اینجا هم باز پایین ویدیو می نویسم که چجوری میتونیم بیاین اگه خواستیم بیاین. اون یکی ایکیا رو هم می نویسم براتون. بعد آها اینم بگم اطراف اینجا 2 تا مرکز خرید فوق العاده بزرگ دیگه هم هست که بخوایم برین خریدای لباس و کفش و اینا رو میتونید برید اونجا خرید بکنید. خلاصه که این بود از ویدیوی ایکیای آسیایی استانبول. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و شما هم چیزایی رو که گفتم اگه نمیدونستید دیگه آگاه شده باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.